من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين بدلائل النور المبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. دو تا نامش معروف تر هستند، یکی سوره براءت، یکی سوره توبه. سوره براءت به این خاطر که اعلام براءت هست از مشرکان و سوره توبه به این خاطر که در بخشهای میانی و پایانی این سوره همش بحث توبه هست. اونایی که اشتباه کردن در جنگ و بعضی لغزشات انجام گرفت، کوتاهی انجام گرفت، الله عزوجل بحث توبه اونها را و رجوع الی الله اونها را الله تعالی ذکر می فرماید. اول این مطلب را خدمت شما عرض کنم که چرا بین سوره انفال و سوره توبه بسم الله نوشته نشده، بسم الله نیست. این را عرض می کنم، اما موضوع هر دو سوره یکی هست. قبل از اون ربط را عرض کنم، موضوع هر دو سوره یکی هست. در هر دو سوره موضوع جهاد هست. در سوره انفال شما ضوابط و قوانینی درباره جهاد خواندید که به صورت اجمال بیان شد و اونجا بیان شد که هرگاه که غنائم به دست می آید به مصرف چه کسانی برسد. اما در سوره توبه الله تعالی مجددا همون بحث و اعلام جهاد را بیان می فرماید، اما با این تفاوت که با چه کسانی جهاد کنید، با چه کسانی جهاد بکنید، با چه کسانی جنگ نکنید. این را الله تعالی در این سوره مشخص کرده. اما اینکه چرا بسم الله بین این دو سوره نوشته نشده، الله تعالی در این سوره، در ابتدای این سوره بسم الله الرحمن الرحیم نیست. دلیلش چیه؟ علتش چی هست؟ قولهای مختلفی ذکر کردند، اما دو قول که معروفتر و مشهورتر هستند اون دو قول را ذکر می کنم. یکی این که از سیدنا علی کرم الله وجهه وقتی که پرسیدند، سیدنا علی گفت که ان البسمله امان و براءه نزلت بالسیف. بسم الله امان هست. بسم الله چی میده؟ انسان را امان میده. و براءت به خاطر شمشیر و جنگ و جهاد نازل شد، لذا امان و شمشیر اینا با هم همخوانی ندارند. در ابتدای اعلام براءت و اعلام شمشیر دیگه بسم الله نمیگوییم. از بسیاری از بزرگان دیگر این ذکر شده. اما از سیدنا عثمان رضی الله تعالی عنه وقتی که پرسیدن که شما وقتی که قرآن را ترتیب دادی چرا بسم الله ننوشتی، ایشون چیزی دیگه گفت. ایشون گفت که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هرگاه که به ما دستور میدادند این سوره را فلان جا بگذارید، بعد از اون سوره بگذارید، مشخص بود که این سوره یک سوره جداگانه ای هست. اما وقتی که براءت نازل شد فرمودند که بعد از انفال بگذارید، از آن جایی که موضوع هر دو یکی هست درباره جهاد، برای ما معلوم نشد که آیا این سوره جداگانه ای هست یا جزئی هست از سوره توبه انفال
و ادامه سوره انفال است. به این جهت ما بسم الله را ننوشتیم در اولش. لذا اون چیزی که حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه میگفت همینه که این هر دو سوره موضوعشون یکی هست. پیغمبر خدا هم مشخص نکرد که این سوره جداگانه ای هست یا تتمه و ادامه همون سوره هست. به این خاطر در اول براءت بسم الله نوشته نشده. ببینید در این سوره اعلام جهاد هست، اما اعلام جهاد به خاطر چی بود؟ به خاطر کارشکنی خود مشرکان بود. بعضی از اولا آن حضرت صلی الله علیه و سلم در حدیبیه عهد کردند، پیمان بستند با قریش، با قبایل عرب که دیگه از این به بعد جنگ نیست. جنگ تعطیل شد. بعداً دو تا قبیله بودند، یکی این قبایل با هم دائما درگیر بودند، یکی بنو بکر بود، یکی بنو خزاعه بود. بنو بکر با قریش مکه حلیف بود، هم پیمان بود. بنو خزاعه با مسلمانان و با رسول الله صلی الله علیه وسلم در مدینه طیبه حلیف شد. بنو خزاعه هنوز ایمان نیاورده بود ولی خودش را به رسول الله بست و هم پیمان شد. یک روزی یکی از افراد بنو بکر داشت که چیزی میخواند، شعری میسرود و در اون شعر رسول الله صلی الله علیه وسلم را حذف کرد، یعنی بر علیه آن حضرت چیزی خواند. یکی از افراد بنو خزاعه اونجا نشسته بود، چون که هم پیمان بودن با رسول الله، مجبور بود که دفاع بکند و دفاع کرد. گفت چرا شما بر علیه ایشون صحبت میکنید؟ به چه مجوزی داری صحبت میکنی؟ اعتراض کرد. وقتی که اعتراض کرد، از قبل اینها با هم تعصب داشتن، درگیری شروع شد، همدیگر را زدن، همدیگر را که زدن بقیه فامیل هم آمدن با هم درگیر شدند. خلاصه بعد از اون هر یکی جداگانه شد. بعدم بنو بکر خیلی عصبانی شدند، از قریش مکه کمک گرفتن، گفتن که این بنو خزاعه با ما درگیر شده امروز به خاطر محمد و ما میخواهیم اینها را به اینها حمله بکنیم، بزنیم. قریش به صورت مخفیانه چند نفر از جنگجویان قریش که یکی حضرت اکرمه رضی الله تعالی عنه بود، اکرمه بن ابی جهل که هنوز مسلمان نشده بود، اکرمه با چند نفر از سواران قریش شب آمدن پیش بنو بکر و سر و بینی خودشون را، چهره خودشون را بسته بودند و پوشانده بودند و حمله کردند شبانگاه به بنو خزاعه که حلیف مسلمانان بودند، هم پیمان مسلمانان بودند، به اونها حمله کردند و چند تا را از اونها کشتند و بعد برگشتند. بنو خزاعه عرضشون را خدمت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رساندند که اینها به ما حمله کردند، ما را کشتند، ما با شما هم پیمان هستیم. الان پس پیمان را اونها شکستند. پیمان را که اونها شکستند، رسول الله صلی الله علیه و سلم دستور دادن که آمادگی بکنید به طرف قریش، به طرف اهل مکه. قریشی ها پشیمان شدند، پیغام فرستادند، ابو سفیان آمد، مذاکره کردند، هیچ راهی نداشت. گفتند شما خیانت کردید، شما پیمان شکستید. همین که به دست و پا افتادن این خودش دلیل ضعف و ترسشون بود. آن حضرت صلی الله علیه وسلم در این زمان بسیار قوی شده بودند. در حدیبیه که 2 سال پیش از این بود، در حدیبیه با 1400 نفر تشریف بردند، اما امروز که میخواند به مکه بیاند و جمع کردند مسلمانان را 10,000 نفر بودند. یعنی در ظرف همین 2 سال این افراد مسلمان شده بودند. یک لشکر جراری آماده شد و هر کار کرد ابو سفیان نتیجه نداشت، تا اینکه رسول الله نزدیک مدینه آمد.
نزدیک مکه مکرمه آمد و چادر انداخت. ابو سفیان شب اونجا آمد و آخر ابو سفیان مسلمان شد، تسلیم شد و گفت من با شما جنگ ندارم. آن حضرت صلی الله علیه وسلم گفت که پس شما برو خونت و هر کسی را که شما پناه دادی از طرف ما هم پناه هست، ما او را نمیزنیم و با او نمی جنگیم. آن حضرت صلی الله علیه وسلم اعلام کرد که من دخل دار ابی سفیان فهو آمن، هر کسی که وارد خانه ابو سفیان بشه او ایمن است، هر کسی که وارد مسجد الحرام بشه هم ایمن است، هر کسی که داخل خانه خودش بماند بیرون نیاد اون هم ایمن است. لذا این اعلانات شد و رسول الله صلی الله علیه وسلم عزتمندانه وارد مکه مکرمه شد. هیچ مبارزه صورت نگرفت، بدون خونریزی خائنین گریختن، مشرکین گریختن، تار و مار شدن، مکه مکرمه فتح شد. و بعد از مکه مکرمه رفتن به طرف حنین و حوازن که در همین سوره بحثش میاد. خب بعد از اون وقتی که آن حضرت صلی الله علیه و سلم فتح کردن مکه را، دیگه اعلام چی شد؟ اعلام براءت شد. بعضی از قبائل بودند که اینها نقض عهد نکرده بودند، پیمان شکنی نکرده بودند. الله عزوجل به آنان، به رسول الله صلی الله علیه و سلم دستور داد تا زمانی که از پیمانشون وقت هست تا اون زمان ببرید. از پیمان 9 ماه مانده بود، پیمان اونها با اونها کار نداشتن. ذا الله می فرماید براءة من الله و رسوله الى الذین عاهدتم من المشرکین. اعلام براءت هست، اعلام بیزاری هست از طرف الله و رسول الله. الى الذین عاهدتم، به آنانی که شما عهد بسته با آنان از مشرکان، اونانی که هیچ تعیین مدتی نبود، دیگه از این به بعد عهد تمامه، از اونها اعلام براءت است. فسیحوا فی الارض 4 اشهر. الله می فرماید بگردید شما در زمین 4 ماه، یعنی 4 ماه بهشون مهلت بدید. واعلموا انکم غیر معجز الله. بازم ترغیب توبه هست. در این 4 ماه اگر شما به سوی خدا برگردید به نفعتون است و بدانید که شما خدا را عاجز نمیتونید بکنید، نمیتونید در برید، فرار بکنید، مخفی بشید. و ان الله مخزی الکافرین، همانا الله عزوجل رسوا کننده کافران است. خب این اعلام براءت شد و یک اعلامی که بعداً شد در روز حج اکبر در سالهای بعد. حضرت ابوبکر صدیق را الله رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرستاد و بعدا پشت سر حضرت علی کرم الله وجهه. و اذان من الله و رسوله الى الناس، و اعلام از طرف الله و رسولش به سوی مردم یوم الحج الاکبر. این اعلام در روز حج اکبر است. حج اکبر چیه؟ ببینید یک نظر عامیانه هست در ذهن عموم مردم. عموم مردم حج اکبر به حجی میگویند که عرفات در روز جمعه اتفاق بیفتد. گرچه این حج با فضیلتی هست، چون که رسول الله صلی الله علیه وسلم در حجت الوداع وقتی که تنها حج خودشون را انجام دادند، آن حضرت 1 بار حج کردند. تنها حج خودشون را انجام دادند. در اون سال عرفات در روز جمعه بود. خب اگر شما هم حج کنید و عرفات در روز جمعه اتفاق بیفته، چنانچه بعضی سالها اتفاق میفته، این فضیلتی هست. ولی حج اکبر نام این نیست. اینکه شما میگه حج اکبر همینه، حج اکبر این نیست. حج اکبر به همین حج فرضی میگند. یکی حج اصغر است، یکی حج اکبر. حج اصغر به عمره میگند، حج اکبر به حج
فرضی میگم، ولی شما فکر میکنید که حتما عرفات در روز جمعه واقع بشه بعدا حج اکبر میشه؟ نه خیر، اینطور نیست. هر سال حج اکبر شما دارید، این سال هم انشاءالله حج اکبر است. همین حج فرضی چیه؟ حج اکبر است. الان یوم الحج الاکبر کدوم روز است؟ اینجا اختلاف دست بین علما. بعض میگن یوم الحج الاکبر نهم هست، روز عرفات است، چون رکن اصلی حج در همون روز انجام میگیرد که وقوف به عرفات است. اما بعضی دیگه معتقدند که یوم الحج الاکبر روز دهم را میگند، دهم ذی‌حجه، روز عید، اون روز حج اکبر است. اما خود حج اکبر عرض کردم هر سال حج فرضی حج اکبر است. خب در اون حج اکبر اعلام شد که ان الله بریء من المشرکین و رسوله، خداوند بری هست از مشرکان و رسولش همچنین بری هست. دیگه بر مشرکان هیچ نوع تعهدی نیست، هیچ نوع پیمانی نیست. فان تبتم فهو خیر لکم، ای مشرکان اگر شما توبه کردید بهتره برای شما. ببینید این آیات را من نکته را یک بار عرض می کنم، بعدا خودتون ملاحظه بکنید. در این آیات که سوره جهاد همین سوره هست، سوره‌ای که در این سوره با تأکید بیان شده که با دشمنان خدا بجنگید، همین سوره هست. اما در همین سوره ببینید چقدر سعی شده، اشاره شده که از جنگ گریز بشه. بنابراین دین مبین اسلام دین خشونت نیست. با وجودی که دشمنان زورگو بودند و زورگو هستند، نقض عهد کردند، پیمان شکستند، باز هم الله عزوجل ترغیب میده که بیاید به سوی صلح، بیاید به سوی ایمان. چندین صورت در این سوره بیان میشه که اون صورتهای چی هستند؟ گریز از جنگ نکردن. یکی از اون صورتها اینه فَإِن تُبْتُمْ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، اگر توبه کردید ای مشرکان، رجوع کردید به سوی الله، فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، اون بهتر است برای شما در دارین. وَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِ اللَّهِ، اما اگر از اسلام برگشتید، اگر شما ایمان نیاوردید، بدانید که شما نمیتونید خدا را عاجز کنید، خدا شما را مؤاخذه میکند. و بشر الذین کفروا بعذاب علیم، این تفسیر غیر معجز الله است. چگونه خدا را عاجز نمی کنید؟ یعنی خدا شما را عذاب میده. بشر الذین، مژده بده ای محمد صلی الله علیه وسلم، مژده بده کسانی را که کفر کردند، به عذاب علیم، به عذاب دردناک مژدهشون بده. یعنی اگر اونها ایمان نیاورند. الا الذین عاهدتم من المشرکین، اینجا اون قبائل استثناء هستند، اون قبائلی که اونها در واقع پیمان نشکستند. دو تا قبیله را بعضی نام بردن، بنو زمره و بنو کنانه. اینها هیچ کار نداشتند. الله عزوجل فرمود با اینها کار داشته نباشید، بذارید که اینها مدتشون تمام بشه. الا الذین عاهدتم من المشرکین، مگر آنانی که شما عهد بستید، پیمان بستید با آنان از مشرکان. ثم لم ینقصوکم شیئا، سپس اونها کوتاهی نکردن در شما هیچ چیزی، یعنی هیچ پیمانی نشکستن. ولم یظاهروا علیکم احدا، و بر علیه شما احدی را اونها حمایت نکردن. مظاهره به معنی پشتیبانی، یعنی احدی را پشتیبانی نکردن بر علیه شما، به کسی اسلحه ندادن، به کسی کمک مالی ندادن. خب اینها که ندادن، فاتموا الیهم عهدهم الی مدتهم، عهد اونها را، پیمان اونها را تکمیل کنید تا مدتشون، تا وقتی که مدتشون هست، تا همون زمان 9 ماه دیگه باقی مانده بود، باشون کار داشته نباشه، بذارید. ان الله یحب المتقین، خداوند دوست دارد متقین را. متقین اینجا کیا هستند؟ اونایی که میترسند از چی؟ از عهد شکنی. بحث عهد است.
ببین خدای عزوجل ما را دوست دارد که ما در عهد و پیمان خودمون حتی با دشمنان خدا پایبند باشیم. خیلی اسلام به انجام وظایف ما را تأکید می کند و بسیار روی اصول پایبند باید باشیم. اینا جز اصول ما هستند. عهد بستی اشکال نداره، دشمن تو هست، دشمن خدا هست، ولی پیمان بستی، نباید تا اون زمانی که پیمان تمام میشه کوچکترین تعرضی کرد. فاذا انسلخ الاشهر الحرم، خب 4 ماه مهلت داده شد. بعد از 4 ماه فاذا انسلخ الاشهر الحرم فاقتلوا المشرکین، وقتی که تمام شدن ماهای حرام ذوالقعده، ذوالحجه، محرم اینجا مراد هستند، یکی رجب که اون فاصله داره. فاقتلوا المشرکین حیث وجدتموهم، بکشید مشرکان را هر جا یافتید، و خذوهم، بگیرید آنها را، واحصروهم، حبسشان بکنید، واقعدوا لهم کل مرصد، هر جا به کمین نشان بشینید. مرصد کمینگاه را میگن، هر جا به کمینشان بشینید. ببین این مشرکینی هستند که عهد شکنی کردند، خیانت کردند، پیمان شکستند. وقتی که پیمان شکنی از طرف اونها شد، دیگه ما باید ضعف نشان ندیم، ما باید قوت خودمون را نشان بدیم، تا جایی که میتونی بزنید دیگه بر اونها رحم نکنید. اما با همین مشرکین پیمان شکن هم راهی هست برای چی؟ برای اینکه با اونها نجنگیم. اون بازم همون توبه است. فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ، اگر آنان توبه کردند، نماز برپا داشتند، زکات دادند، فخلوا سبیلهم، راهشان را بگذارید، الا تتعرضوا لهم بالقتل والقتال، نه بکشید نه بجنگید، بذارید راهشون. در آیه دیگه فرموده فاخوانکم فی الدین، اگر ایمان آوردن برادران شما هستند. یعنی اون دشمن 1 ساعت پیش الان که ایمان آورده میشه برادرم. پس معلوم میشه که ما دشمنی با خودشون، با بشریت، با انسانیت نداریم، ما دشمنی با شرک داریم، با صفات داریم. وقتی که اون صفات را از خود دور کردن میشن برادر ما، هیچ فرقی با ما ندارند، جانشون مالشون محفوظ. ان الله غفور رحیم، این ترغیب توبه هست، به درستی که خداوند بخشاینده و مهربان است. یعنی اگر همین مشرکان عهد شکن و پیمان شکن بیان توبه بکنند، همین هایی که خیانت کردند، هم خدای عزوجل گذشتهشون را می بخشد. غفور یعنی یغفر لهم ما قد سلف، هر چی که در گذشته کردند الله می بخشد. و این احد من المشرکین استجارک، ببینید باز هم اینا تمام راهها هستند، راههایی هستند که اگر صورتی برای جنگ نکردن بود، همون صورت را انتخاب کنید. حتی همون مشرکینی که با ما جنگ دارند، میخواد بیا گفتگو بکنه، میخواد بیا مذاکره بکنه، از شما امان میخواهد، میگه به من امان بده، با من کار داشته نباشید، میام با بزرگ شما صحبت میکنم. الله میفرماید که او را امان بدهید، بیاد حتی کلام الهی را برش بخونید، دعوتش بدید به الله، به سوی خدای عزوجل. لذا الله میفرماید و ان احد من المشرکین استجارک، اگر یکی از مشرکان استجارک، از شما پناه خواست، فاجره، او را پناه بده، حتی یسمع کلام الله، حتی که کلام الهی را بشنود، او را پناه بده، سپس هم او را ببر به همون مأمنش برسان. یعنی اینطور نباشه از اینجا که رفت تو راه بکشید، این خیانته. پناه که دادی به جای امنش برسد، به جایی که احساس میکنند، خود شما ببرید برسونید. ثم ابلغه مأمنه، سپس اونها را برسانید به مأمنش، به محل امنش. چرا؟ ذلك بانهم قوم لا يعلمون، الله میفرماید اینا قومی هستند نمیدانند. چی را نمیدانند؟ دین حق را نمیدانند،
نمیدانند که اسلام چه دینی هست، چقدر پایبندی هست، چقدر تعهد هست، لذا اینها نمیدانند. کیف یکون للمشرکین عهد عند الله و عند رسوله. الله عز و جل می فرماید که الان موانع را ذکر می فرماید. خب با اینها پیمان دارید شما، این یکی از موانع هست، چگونه با اونها می جنگید؟ الله می فرماید پیمان را اونها شکستند. وقتی که اونها پیمان شکنی کردند چگونه شما می خواهید به پیمان و به عهد پایبند باشید؟ کیف یکون للمشرکین عهد عند الله و عند رسوله. چگونه می تواند باشد برای مشرکان عهد نزد خدا و نزد رسول خدا؟ الا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام. این همون دو قبیله را، بنو زمره و بنو کنانه را استثناء می کند، مگر آنانی که شما عهد بستی با آنان نزد مسجد حرام. بقیه چی؟ فما استقاموا لكم فاستقیموا لهم. تا زمانی که آنها استقامت بکنن برای شما، ای علی العهد لكم، بر عهد با شما، بر پیمان با شما استقامت داشته باشند، شما هم جنگ طلب نباشید. فاستقیموا لهم، شما هم استقامت کنید. باز هم همون جمله را الله می فرماید ان الله يحب المتقین. خداوند با انسانهای با تقوا را دوست دارد. یعنی در همین مسائل، حتی مسائل برخورد با دشمن، تقوا را پیشه بگیر. اینجا هم خدا ترسی داشته باش، چون اونها هم بندگان خدا هستند. عهد بستی، پیمان بستی، اعتماد کرده به دینت. گاهی ما اگر به این دستورات خودمون، به تعهدات خودمون اگر عمل بکنیم، علاوه از اینکه ما به یکی از احکام خدا پایبند شدیم، انشاءالله مأجور میشویم، اما با عمل کرد خودمون تبلیغی برای دین عزیز میکنیم، برای اسلام عزیز میکنیم. مردم روی ما حساب میبرند، حساب باز میکنند. مردم میدونند که اینها خائن نیستند، اینا پایبندند، اینا تعهد دارند، اینا قولشون قوله. لذا این تعهد و پایبندی علاوه از این که صداقت داره، نوع تبلیغات هست برای اسلام. صحابه رسول الله صلی الله علیه وسلم در کشورهای مالزی و اندونزی و این کشورها که الان بیشترین جمعیت مسلمانان تو همین کشورها هست، اینجا رفتند صرفا برای تجارت رفتند، یک شمشیر هم نزدند، اما چنان صداقت، چنان راستی، چنان امانت از خود نشان دادند که مردم وقتی که دیدند معامله با اینها را، برخورد با اینها را، گفته اینا انسان نیستند، اینا فرشته‌اند. هر مسلکی که اینها دارن، هر روشی که اینها دارن، اون مسلک درستی هست که اینگونه اینها را ساخته، تزکیه کرده. پس گاهی پیمان برای ما چی میشه؟ تبلیغ میشه. تعهد به اصول برای دین تبلیغی میشه. لذا الله عزوجل متقیان را دوست دارد، اونایی که بترسند از خدا و خیانت نکنند، پیمان نشکنند. ما در معاملات خودمون گاهی امکان در معاملات با مسلمانان هم باید پایبند باشیم، چک میدیم سر وقت. این هم یک نوع تعهدی است. دیروز عرض کردم یک تعهدی شما نوشتید که فلان وقت میدم قرض شما را، وقتی که ندادید به تعهد عمل نکردید. لذا با مسلمان وقتی که عهد میبندی هم پایبند باش، با غیر مسلمان وقتی که عهد میبندی، با غیر مسلمانان شما داد و ستد دارید، با اهل چین دارید، با اهل بلاد دیگه دارید، شما پایبند باشید، حرفتون حرف باشه، قولتون قول باشه، یک ذره از سخنتون تعدی نکنید. این علاوه از اینکه در واقع به کتاب خدایتون عمل میکنید، کمال دین شما را میرساند که این دینی که شما دارید چه دین کاملی هست،
چگونه شما را تربیت کرده، چگونه شما را ساخته که اینقدر شما پایبندید، متعهدید. لذا الله می فرماید کیف و این یظهروا علیکم، بله با اینهایی که عهد شکنی کردن نه خیر عهد داشته نباشید. الله می فرماید کیف، چگونه میتونی عهد داشته باشید؟ و این یظهروا علیکم، اگر آنان بر شما غالب بشند، لا یرقبوا فیکم الا ولا ذمه، اونا لحاظ نمی کنند در شما الا یعنی رشته‌داری، خویشاوندی، ولا ذمتا یعنی تعهد، پیمان. یعنی مشرکان، شما که مثل مشرکان نباشید، ولی مشرکان که الان پیمان را شکستن، شما هم پیمان را بشکنید دیگه، شما با اونها بجنگید. چون که اونها اگر بر شما غلبه پیدا بکنن، نه ملاحظه خویشاوندی شما را میکنن، نه ملاحظه عهد و پیمانی که با شما بستند. چون اونها دین ندارند، اونها اصول ندارند، اونها ضابطه ندارند، اونها آیین‌نامه زندگی ندارند، ولی شما همه چیز دارید. یردونکم بافواههم، الله می فرماید آنها شما را راضی میکنن با دهانشان، با زبان، با دهان، با چرب زبانی. و تعبا قلوبهم، دلهایشان انکار میکند اون چی که زبان میگه. و اکثرهم فاسقون، اکثر آنها شرورند. فاسق اینجا به معنی شرور. اشتروا بآیات الله ثمنا قلیلا، دلیل شرارت، چون که اونها در مقابل آیات الله پول اندک گرفتن. اشتروا اینجا به معنی استبدلوا، یعنی انتخاب کردن دنیا را بجای آیات الهی، بجای ایمان، بجای تسلیم شدن، اونها دنیا را و متاع دنیا را انتخاب کردن. فصدوا عن سبیله، باز آمدن از راه الله. انهم ساء ما كانوا یعملون، اینها بد عمل کردن، بد عمل میکنند. اون چی که میکنند همین پیمان شکنی. باز هم الله تکرار میکند همون وصف گذشته را. لا یرقبون فی مؤمن الا ولا ذمه، در رابطه با مؤمن اونها هیچ ملاحظه نمی کنند، الا نه رشته‌داری و خویشاوندی را، ولا ذمه نه عهد و پیمان را. و اولئک هم المعتدون، این افراد متجاوزانند. پس اینها همون که قبلا درباره اینها دستور صادر شد که فاقتلوا المشرکین حیث وجدتموهم و خذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد، هر جا کمین بزنید برای اینها مشرکان، اینایی که پیمان شکستن. اما همینها اگر توبه کردن، باز هم تکرار، فإن تابوا و اقاموا الصلاة و آتوا الزکاة، اگر آنان توبه کردن، نماز برپا داشتن، مثلا آمدن احکام را زنده کردن، و آتوا الزکاة، زکات مالشان را دادن، فاخوانکم فی الدین، ای فهم اخوانکم، آنان دینی شما میشند. عرض کردم یک روز پیش دشمن بودیم، بر علیه هم دیگه بودیم، خونی بودیم به اصطلاح، اما الان که اونها صفاتشون را عوض کردند، از کفر به ایمان آمدند، برادر ما میشند. چون ما با خودشان مشکل نداریم، ما با روششان مشکل داریم، با منهجشان مشکل داریم. و نفصل الآیات لقوم یعلمون، این آیات را این گونه مفصل بیان میکنیم برای قومی که درک بکنن، مستفیدین من الآیات، بفهمند. و ان نکثوا ایمانهم من بعد عهدهم، اما اگر آنان پیمان شکستند بعد از عهدشان، بعد از میثاقشان، و طعنوا فی دینکم، اضافه بر آن شما را درباره دینتون هم طعنه میزدن، مسخره میکردن. الله میفرماید فقاتلوا ائمة الكفر، نفرمود فقاتلوهم، با آنان بجنگید، اصل ضمیر باید می آمد، ولی به جای ضمیر اسم ظاهر آورد، یعنی اینهایی که پیمان شکستند و اضافه از آن شما را مسخره میکنند، اینا ائمه کفرند، اینا پیشوایان کفرند، بجنگید با پیشوایان کفر. انهم لا ایمان لهم، اینها هیچ عهدی برایشان نیست،
بجنگید لعلهم ینتهون، شاید اینها باز بیایند. ینتهون عن الکفر و الشرک، از کفر و شرک. پس باز هم جنگیدن برای اینکه از فساد دست بکشند، جنگیدن برای اینکه توبه کنند، رجوع کنند. الا تقاتلون قوما نکثوا، این ترغیب به سوی جهاد است بعد از اینکه اونها نقض عهد کردند. تا چند آیه الله عزوجل ترغیب و تشویق می کند به سوی جهاد و همچنین موانع را الله تعالی دور می کند. بسیاری از موانع هستند که اونها می طلبد ما با اونها نجنگیم، اما بسیاری از مقتضیات را الله ذکر می کند، اونها می طلبد با اونها بجنگیم. الله می فرماید الا تقاتلون قوما نکثوا ایمانهم، آیا شما نمی جنگید با قومی که نکثوا ایمانهم، آنها عهدشان را شکستند، و هموا به اخراج الرسول، این موضوع اول، علت اول که پیمان شکستن. علت دوم و هموا به اخراج الرسول، آنان اراده کردند، قصد کردند پیغمبر را بیرون کنند از مکه و کردند عملا. سوم و هم بدؤوکم اول مره، و آنان آغاز کردن بار اول، یعنی آغازگر جنگ اونها بودند، آغازگر نقض پیمان اونها بودند، شما نبودید، لذا خائن هم اونها هستند. باز هم باشون نمی جنگید. چرا نمی جنگید؟ اتخشونهم، آیا ازشون می ترسید؟ فالله احق ان تخشوا، خداوند سزاوارتر است که ازش بترسید. ان کنتم مؤمنین، اگر شما ایمان دارید از خدا بترسید. پس این تشویق است با این کلمات نسبتا تند. و بعد الله تعالی وعده می دهد شما بجنگید با این مشرکان، خداوند اونها را مغلوب می کند، شکست می ده. قاتلوهم یعذبهم الله، با آنان بجنگید الله آنها را عذاب می ده. به ایدیکم، با دستان شما. و یخزهم، الله آنها را رسوا می کند. و ینصرکم علیهم، الله شما را یاری می کند بر آنان. و یشفی صدور قوم مؤمنین، دل قوم مؤمن را الله خنک می کند. شفا می ده یعنی خنک می کند، چون که اینها مؤمنان از اونها کل غیظ و بغض دارند. چقدر ستم کردن بر مؤمنان، چقدر شکنجه دادن مستضعفان را. الان بجنگید تا دل مؤمنان خنک بشه. و یذهب غیظ قلوبهم، الله غیظ دلهایشان را از بین میبرد. و یتوب الله علی من یشاء، اما از میان همون مشرکان هم کسانی که ایمان مقدرشان باشد خدا بر اونها چی میکند؟ رجوع میکند. والله علیم حکیم، خداوند دانا هست و با حکمت است. ام حسبتم ان تترکوا، خدای عزوجل اینجا حکمت جهاد را بیان می فرماید. حکمت قتال با دشمنان خدا، جنگ کردن آسان نیست. جهاد هر وقتی که گفته میشه خیلی بر ما که بزدل هستیم سخت میشه که جنگ کردن مشکله. چطور انسان به جنگ بره و همه چیز را زیر پا بگذاره؟ لذا الله عزوجل حکمت جهاد را بیان می فرماید که الله تعالی از این طریق مخلصین را از غیر مخلصین جدا می کند، مجاهدین را از غیر مجاهدین. الله می فرماید ام حسبتم ان تترکوا، آیا شما می پندارید که به حال خود رها می شوید، به حال خود گذاشته می شوید؟ ولما یعلم الله الذین جاهدوا منکم، هنوز ظاهر نکرده، مشخص نکرده الله آنانی را که جهاد می کنند از شما. ولم یتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنین ولیجا،
آنانی که نگرفتن غیر از خدا و غیر از رسول و غیر از مؤمنین ولیجه میگن دوست صمیمی. بعضی از مسلمانان هستیم که به صورت صمیمی دوست میشیم با غیر مسلمانان، با کفار، با مشرکان. خب اینها نمیتونن بجنگن چون دوستانش هستن، کی با دوستش میجنگد؟ لذا الله میخواد مشخص بکند اونهایی که بغیر از خدا، بغیر از رسول الله، بغیر از مؤمنین با کسی دوست نیستند، خب اونها میتونن بجنگن. والله خبیر بما تعملون. الله به اعمال شما خبر دارد، اعمال ظاهری، اعمال باطنی. ما كان للمشركين ان يعمروا مساجد الله. خب یکی دیگر از موانع قتال اینجا ذکر میشه. چطور جنگیدن با این بیچاره؟ درسته که اینا مسجد الحرام را بنا میکنند، اینا ساخت و ساز همیشه دارند، خانه خدا را خدمت میکنند. الله میفرماید اینها اجازه ندارند، اصلا اجازه ندارند تعمیر کنند. وقتی که ایمان ندارند، وقتی که شرک دارند، اینها استحقاق خدمت خانه خدا را ندارند. الله می فرماید ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد الله. نیست برای مشرکان، یعنی اجازه نیست، سزاوار نیست، این حق وجود ندارد. ان یعمروا مساجد الله، این که تعمیر کنند مساجد خدا را در حالی که شاهدین على انفسهم بالکفر. شاهدین به معنی مقرین، از طرف دیگر اقرار کنند بر خودشان کفر را. اولئک حبطت اعمالهم. این انسان ها هر چی که اینها تعمیر بکنند اعمالشان ضایع، اعمالشان برباد به سبب شرک. و فی النار هم خالدون. و در آتش جهنم همیشه ماندگار میمانند. پس تعمیر حق چه کسانی هست؟ آباد کردن مسجد حق چه کسانی هست؟ انما یعمر مساجد الله. جز این نیست که تعمیر میکند مساجد الله را من آمن بالله والیوم الاخر. اون کسی که ایمان به خدا دارد و اون کسی که ایمان به آخرت دارد. و اقام الصلاة، و اون کسی که نماز را برپا می کند. و آت الزکات، اون کسی که زکات مالش را پرداخت می کند. ولم یخش الا الله، و اونی که نمی ترسد بغیر از الله. الله می فرماید فعسا اولئک ان یکونوا من المهتدین. امید هست، انتظار است که اینها از مهتدین باشند. مهتدین یعنی هدایت میشوند. هدایت میشوند کجا؟ بنویس الی الجنه. اینها به زودی به سوی بهشت راهنمایی میشن. بفرمایید اینجا جای شما است. این افراد، اینایی که تعمیر کنندگان مسجد هستند. خب از سیاق و سباق شما فهمیدید، متوجه شدید که تعمیر به چه معنا؟ تعمیر به معنای ساخت و ساز، به معنای مرمت، به معنای اصلاح مسجد. این عبادت بزرگی هست. اما بسیاری از علما با توجه به بعضی از روایت ها گفتن که تعمیر مسجد تنها اون نیست. اینی که یک مؤمن 5 وقت به مسجد میاد و نماز خودش را میخواند و مسجد را آباد دارد. آبادی اصلی مسجد و تعمیر اصلی مسجد با چیه؟ با نمازگزار است، با عبادت کنندگان است، با سجده کنندگان است. لذا این هم جز تعمیر کنندگان است. ولو اینکه کارگری باشد توان ساخت و ساز ندارد ولی مرتب به مسجد می آید. چون در حدیث داریم که هر کسی که شما می بینید که به مسجد 5 وقت مرتب می آید، به نمازهای خودش پایبند هست، شما شهادت بدید که او مؤمن است. او مؤمن است. چرا؟ اینجا خدا گفته انما یعمر مساجد الله. مساجد الهی را آباد می کند، تعمیر می کند کی؟ مؤمن. من آمن بالله والیوم الاخر، اونی که ایمان به خدا و روز آخرت دارد، اونی که نماز برپا می کند و زکات میدهد. ولم یخش الا الله، غیر از خدا از کسی نمی ترسد، یعنی از بت‌ها نمی ترسد.
کانوا یخشون الاصنام، مشرکین از بت‌ها می ترسیدند، و یرجونها، امید داشتن به اونها که اونها برای ما کاری میکنند. اینجا الله میفرماید اینها امید به خدا دارند، اینها ترس از خدا دارند. فارید نفی تلک الخشیت عنهم، اینجا اون خشیت نفی شده، یعنی غیر از خدا از کسی نمی ترسند. الان بت باشد یا غیر بت باشد، چون دین شرکی هم مانع دین توحیدی هست و انسانهای مشرک هم مانع اهل توحید هستند. یعنی در باب نماز از کسی نترسد، هر کسی جلوش را گرفت. در باب زکات، در باب نماز، در باب توحید، ایمان به خدا، روز آخرت، بگه من عبادتم را میکنم، من فرمان خدایم را به جا می آورم. نباید از کسی بیم داشته باشد، بترسد. بله، این افراد به سوی بهشت انشاءالله هدایت می شوند و راهنمایی می شوند. اجعلتم سقایت الحاج و عمارت المسجد الحرام. خب اونها افتخارشون به چی بود؟ مشرکین مکه افتخارشون به این بود که ما تعمیر کنندگان مسجد الحرام هستیم، بیت الله هستیم، بیت الله را ما آباد میکنیم، ما برای حاجی ها خدمت میکنیم، شربت درست میکنیم، آب خنک میدیم. عرض کنم خدمت شما که ستو و سویق تقسیم میکنیم. این همه خدمت. الله میفرماید اینها کجا و ایمان به خدا کجا؟ عرض کردم بعضی از مفسرین نوشتن بحثی بین سیدنا علی و سیدنا عباس، عمو و برادرزاده، اتفاق افتاد. بیشتر اینها با هم رقابت داشتند، هم سن و سال بودند. علی کرم الله وجهه در رابطه با هجرت خودش گفت که ما مهاجرین قبلا هجرت کردیم، ما قبلا به مدینه آمدیم، اون زمانی که خیلی سخت بود، اما شما بعد از این که در بدر اسیر شدی، مسلمان شدی، بعدا رفتی مکه، بعدا هجرت کردی، شما بعدا آمدید. اون گفت خب اون سالهایی که ما در مکه بودیم ما مگه کار نیک نکردیم؟ ما همش مشغول خدمت حاجی ها بودیم، ما همش مشغول خدمت و مجاورت بیت الله بودیم، خانه خدا بودیم. اونم کاری هست، شما اگه هجرت کردید ما هم خدمت کردیم. الله می فرماید نه، اینها برابر نیستند. اجعلتم سقایت الحاج، آیا شما قرار دادید آب دادن به حاجی ها را و عمارت المسجد الحرام و تعمیر مسجد حرام را کمن آمن بالله والیوم الآخر، آیا این عمل را که عمل من آمنه، که عمل اینجا چی است؟ مقدر است. شما اون عمل را قرار دادید مثل عمل کسی که ایمان به خدا و روز آخرت داره و جاهد فی سبیل الله، و مثل اون کسی که جهاد کرده در راه الله. لا یستوون عند الله، الله می فرماید نزد من الله اینها برابر نیستند. والله لا یهدی القوم الظالمین، الله هدایت نمی کنه قوم مشرک را، اونهایی که افتخارشون فقط به خدمت حاجیا و خدمت بیت الله هست و بس، ایمان نمی آورند، خدا اونها را هم هدایت نمی کند. الان بشارت برای اینها، برای مؤمنان، کسانی که اوصاف ایمان و هجرت و جهاد دارند. ببینید اینا کی هستند؟ مهاجرین، شامل همه مهاجرین میشه، شامل خلفای راشدین میشه، شامل عشره مبشره میشه، شامل انصاری ها هم میشه. الله می فرماید الذین آمنوا و هاجروا، آنانی که ایمان آوردند و هاجروا و هجرت کردند و جاهدوا و جهاد کردند فی سبیل الله باموالهم و انفسهم، در راه الله با مالشان با جانشان، اعظم درجة عند الله، اینها از نظر درجه بالاترند، از نظر درجه از چه کسانی؟ از اهل سقایه و اهل عماره.
سقایت الحاج و عمارت المسجد. اینها از اونها بالاترند. و اولئک هم الفائزون. الله می فرماید این گروه رستگاری هست. این گروه صحابه، اینایی که هم ایمان، هم هجرت، هم جهاد، همه اوصاف را داشتند. یبشرهم ربهم برحمت منه. بیان فوز. الله می فرماید آنان را رب بشارت میده، مژده میده، برحمت منه، برحمتی از جانب الله آنها را مژده باد. الله بر اونها رحم می فرماید. و رضوان، و الله آنها را مژده میده برضایت. الله از اونها راضیه. این هست جنت معنوی، جنت روحانی، بهشت روحانی که از نظر روحی آیا این برات کافی نیست؟ خدا میگه من از تو راضی. بله واقعا افتخار بزرگی هست. و رضوان، و باز بهشت جسمانی. و جنات لهم فیها نعیم مقیم. و جنات دیگری که برای آنها در آن هست نعمتهای همیشگی، نعمتهای دائمی همیشگی. خالدین فیها ابدا، همیشه در آن بهشت میمانم به صورت ابد. ان الله عنده اجر عظیم. پیش خداوند اجر و پاداش بزرگ هست در اون جنات. پس این جنات برای کسانی هست ایمان، هجرت، جهاد کردند. حال الله عزوجل یکی دیگر از موانع را ذکر می فرماید و رد می فرماید. یکی دیگر از موانع این است که خیلی ها هستند که خب پدرانشان، برادرانشان، خویشاوندانشان جز مشرکانند. الله عزوجل می فرماید شما با اونها دوستی صمیمی داشته نباشید، چون اونها اگر کفر را ترجیح دادند، اونها کفر را بر اسلام، بر ایمان ترجیح دادند، شما هرگز با اونها دوست نباشید. و اگر شما با اونها دوست شدید شما هم ظالم خواهید بود، شما جز اونها خواهید بود. دوست یعنی دوست صمیمی، قلبی، محبت. و الا صله رحمی و خویشاوندی حق پدر و مادر است. الله تعالی فرموده که و صاحبهما فی الدنیا معروفا، شما با پدر و مادرتون حتی اگر کافر و مشرک بودند در امور دنیا با اونها احسان کنید، با اونها محبت کنید، خدمتشون کنید. اما در دین نه. اگر اونها از شما خواستن که در دین پایبند اونها باشید، تابع اونها باشید، نه، شما قبول نکنید. لذا الله عزوجل اینجا از اون پدر و مادری، اون خویشاوندی، اون همسری، اون مالی، تجارتی، هر چیزی که مانع راه خدا باشد جلوی شما را بگیرد، می فرماید اگر اون مانع باشد پس منتظر عذاب خدا باشید. نباید ما چنان صمیمیت داشته باشیم هم با خویشاوندان، هم با بقیه امور، با تجارتمون، با ساختمانمون، با زندگیمان، که این باعث بشه که ما از راه خدا فاصله بگیریم، از جهاد فاصله بگیریم، از نماز فاصله بگیریم. اگر این گونه باشد الله می فرماید فتربصوا، منتظر عذاب باشید. پس این هر دو آیه در رابطه با جهاد هستند و موانع را الله ذکر می فرماید و این موانع را رد می فرماید. یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، ای کسانی که ایمان آوردید، لا تتخذوا آباءکم و اخوانکم اولیاء، شما نگیرید پدرانتان را، برادرانتان را اولیاء، یعنی دوست صمیمی. ان استحبوا الكفر علی الایمان، اگر آنان ترجیح دادند، اختیار کردند کفر را بر ایمان،
اگر آنها مسیر کفر گرفتن شما با آنها هیچ صمیمیتی داشته نباشید. و من یتولهم منکم، هر کسی که دوستی کند از شما با آنان، فاولئک هم الظالمون، این نتیجه تولی هست، دوستی هست. این افراد، این گروه، هم الظالمون، آنان ظالمان. قل ان کان، این تخویف است، تهدید خدا هست. واقعا این آیه تکان دهنده ای هست. گاهی آدم فکر میکنه چطور اینجا مورد تهدید خدا قرار نگیرد، چه راهی را انتخاب بکند. ببینید الله چه کلماتی فرموده. قل ان کان آباؤکم، اعلام بفرما ای رسول مکرم، اگر پدران شما و ابناؤکم و فرزندان شما و اخوانکم و برادران شما و ازواجکم و همسران شما و عشیرتکم و قبیله شما و اموال اقترفتموها، و آن مالی که شما کسب کردید، آن مال را به دست آوردید، آن مال را، و تجارت تخشون کسادها، و تجارتی که شما می ترسید از کساد آن تجارت، می ترسید آن تجارتتان در آن تجارت ضرر بکنید. و مساکن ترضونها، و همچنین مساکنی، ساختمانهایی که شما آنها را می پسندید، شما دوست دارید آنها را، همه و همه احب الیکم من الله و رسوله، اگر اینها محبوب تر باشند به سوی شما از الله و رسول الله، و محبوب تر باشند و جهاد فی سبیله، از جهاد در راه الله، پس اون وقت فتربصوا، آماده باشید، آماده و منتظر باشید، حتی یأتی الله به امره، حتی که خدا امر خودش را بیاورد، خدا عذاب خودش را بیاورد. معنیش هست قال الحسن بعقوبة عاجلة او عاجلة، عاجلة او عاجلة، منتظر باشی خدا عذاب مدتی بیاره، بعد از مدتی، یا نقدن الان بیاورد. والله لا يهدي القوم الفاسقين، خداوند قوم فاسق را هدایت نمی کند. ببینی اینها نباید برای ما محبوب تر از خدا و رسول باشند، محبوب تر از دین باشند. دلیل محبوبیتش شون اینه که دین را برای اینها فدا می کنیم. اگر اینها را برای دین فدا کردیم پس برد کردیم، مبارکه. اگر کسی مالش را، تجارتش را، متاعش را، پدر و برادر را از خود ناراضی می کند به خاطر دین، به خاطر نماز، به خاطر جهاد، خب این برد کرده. اما اگر کسی نماز را، دین را فدای اینها بکند، اون باخته، اون منتظر باشد که العیاذ بالله بلای سرش بیاد. این نکته را هم توجه بکنیم که خیلی ها از ما هستیم الان گاهی موقعیت جهاد فراهم میشه، وقتی که موقعیت جهاد فراهم شد و دستور جهاد شد، همه باید ترک بکنند اینها را و به جهاد بروند. اما گاهی به خاطر حفظ اینها انسان خیانت می کند، گاهی به خاطر حفظ موقعیت خودش، یکی کار و شغل خوبی دارد نمیخواد از دستش بده، خیانت میکنه. نمیگم چه خیانتی، هر نوع خیانتی، چه خیانت دینی، چه خیانت با قوم خودش. بعضی ها به خاطر حفظ تجارت خودش میترسه که ضربه میخورد، لذا خیانت میکند. بعضی ها به خاطر اینکه بهترین امکانات را دارد، زندگی رفاهی دارد، این زندگیش از دست نره، خیانت میکند. لذا اینها همه مشمول هستند، این آیه اونها را در بر میگیرد، شامل میشه. به خاطر تجارت، به خاطر پست، به خاطر موقعیت، به خاطر زندگی مرفه داری بر علیه مسلمانان خیانت میکنی، بر علیه دین خیانت میکنی، هر نوع خیانتی، کوچک بزرگ. لذا
الله میفرماید والله لا یهدی القوم الفاسقین. چنین قوم فاسق، قوم شرور قابل هدایت نیست، اینا هدایت نمی شوند. صدق الله العظیم. من فيض مولانا الغفور قرآن رب العالمين جاء لنا نبراس نور فيه السعادة واليقين أسمى المعاني في السطور نسمو بها دنيا ودين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل النور المبين في حفظه تحلو الأمور ما خاب من يرجو المعين نلقى الشفاعة في النشور بدلائل